خدایا، امروز آمدم تا نعمت‌هایی را ببینم که آنقدر آرام وارد زندگیم شدند که دیگر صدای آمدنشان را به خاطر نمی‌آورم. سپاسگزارم برای هوایی که بی اجازه وارد سینه‌ام می‌شود و زندگی را لحظه به لحظه در وجودم جاری می‌کند. سپاسگزارم برای آبی که تشنگی را خاموش می‌کند، نعمتی که آنقدر در دسترسم بوده که گاهی فراموش کردم چه هدیه بزرگی است. سپاسگزارم برای خواب، برای اینکه هر شب ذهن خسته‌ام را به دستان آرام تو می سپارم و صبح با فرصتی تازه بیدار می شوم. سپاسگزارم برای بدنم، برای قلبی که بیوقفه می تپد، برای چشمانی که رنگها را می بینند، برای گوشهایی که صدای خنده، باران، نام عزیزانم را می شنوند، برای دستانی که می توانند ببخشند، بسازند، نوازش کنند و یاری برسانند. خدایا، سپاسگزارم برای توانایی احساس کردن، برای اینکه هنوز دلم از مهربانی گرم می شود، هنوز اشکم جاری می شود، هنوز از دیدن یک منظره زیبا لبخند می زنم و هنوز امید راه خانه قلبم را گم نکرده است. سپاسگزارم خدایا برای آدم‌هایی که شاید فقط چند دقیقه مهمان زندگی من بودند، برای راننده‌ای که منتظرم ماند، برای فروشنده‌ای که با احترام با من سخن گفت، برای رهگذری که بی آنکه مرا بشناسد لبخندی صمیمانه هدیه‌ام داد، برای همه کسانی که شاید هرگز ندانند مهربانیشان روز مرا زیباتر کرد. خدایا، سپاسگزارم برای سقفی که شب‌ها آرام زیر آن می‌خوابم، برای نانی که بر سفره‌ام می‌گذاری، برای لباسی که مرا از سرما و گرما حفظ می‌کند، برای نوری که هر صبح از پنجره وارد خانه می‌شود و بی هیچ سخنی خبر از آغاز دوباره زندگی می‌دهد. سپاسگزارم برای توانایی دوست داشتن، برای اینکه هنوز کسانی هستند که دلشان با لبخند من شاد می شود و نبودنم را احساس می کنند. چه نعمت بزرگی است که انسان در قلب انسان دیگری خانه داشته باشد. خدایا، سپاسگزارم برای لحظه هایی که خسته می شوم، زیرا خستگی یعنی هنوز توان حرکت دارم. سپاسگزارم برای گرسنگی، زیرا لذت نان را به من می‌آموزد. سپاسگزارم برای تشنگی، زیرا ارزش یک جرعه آب را یادم می‌آورد. سپاسگزارم برای سکوت، زیرا در سکوت صدای حضورت را بهتر می‌شنوم. سپاسگزارم برای حافظه، برای اینکه هنوز میتوانم صدای کسانی را که دوستشان دارم به یاد بیاورم. و سپاسگزارم برای فراموشی، برای اینکه بسیاری از دردها را آرام آرام از دوش جانم برداشتی تا بتوانم دوباره لبخند بزنم. خدایا، امروز بیش از هر چیز تو را برای خود زندگی شکر می‌کنم، برای اینکه هنوز فرصت دارم اشتباهاتم را جبران کنم، عذرخواهی کنم، کسی را ببخشم، چیزی تازه یاد بگیرم، دستی را بگیرم و قلبی را شاد کنم. سپاسگزارم که هر طلوع اعلام می کند هنوز پرونده زندگی من بسته نشده است
و هنوز فرصت رشد، عشق ورزیدن و بهتر شدن دارم. خدایا، اگر امروز هیچ اتفاق خارق العاده‌ای هم رخ ندهد، باز هم دلیلی برای شکرگزاری دارم. زیرا بزرگترین نعمت‌های تو همانهایی هستند که هر روز کنار منند. آنقدر نزدیک که گاهی فراموش می‌کنم هدیه‌اند، نه حق من. پس امروز با قلبی آرام به جای شمردن کمبودها، نعمت‌هایت را می‌شمارم. به جای ترسی از فردا برای امروز سپاسگزارم. به جای عجله برای رسیدن، از بودن در این لحظه لذت میبرم و با تمام وجود زمزمه میکنم: خدایا، سپاسگزارم برای هر نفسی که بی صدا به من بخشیدی، برای هر لبخندی که بی دلیل بر لبم نشاندی، برای هر انسانی که نشانی از مهربانی تو شد، برای تمام نعمت‌هایی که هنوز آن را ندیدم اما هر لحظه در زندگیم جاری هستند. باشد که قلب من پیش از آن که درخواست کننده باشد، قدردان باشد. آمین.